انشاءالله که خوشبخت بشی. ممنون. دستتون درد نکنه، خیلی زحمت کشیدین، ولی نیازی به این همه هدیه نبود. اسین، فکر کنم باید انگشتر دستشون کنی. चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता, जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा. این گردنبند خانوادگیمونه. میدونیم این یادگاری مادرم از مادر بزرگمه. اون همیشه میگفت وقتی شهزاد ازدواج کنه این گردنبند به همسر اون میرسه. امروز اگه مادرم زنده میبود خوشحال میشد. به هر حال من مطمئنم اگه بندازی خیلی بهت میاد. از امروز این مال تو عزیزم. باشه. اینو کی میپوشه؟ از مد رفته. شهزاد مطمئنم این از دیدن منصور برگشته که انقدر خوشحاله. چطورم ها؟ خوشگل شدم نه؟ از آرایشگاه میام. اینجا رو استایل جدید مومو ببین. لباسم هم تازه خریدم. ببینم حالت خوبه؟ نه تعریف میکنی نه چیزی میگی. هیچی نیست، من خوبم. نمیدونم مشکلش چیه. بیخیال. اگه نمیخواد بگه خب نگی. ولی خب باید نازمم بکشه دیگه.
زن خوشگل و نازش هم براش زیاده این شهرزاد خان.